دوستان سلام. توی این آموزش قراره دوخت زیپ شلوار با نقاب جدا و به سبک مزونی رو یاد بگیرید. بریم برای دیدن آموزش. دوخت زیپ در شلوار به دو صورت انجام میشه. یا ابتدا میان فاق قسمت جلوی شلوار رو به همدیگه میدوزن، فاق قسمت پشت رو هم میدوزن و زیپ رو بعد به جلوی شلوار دوخت میکنن که توی پارچه های کتان، جین و شلوارهای راحتی از این روش استفاده میکنن. روش دیگه به این صورته که ابتدا میان پاهای شلوار رو جداگانه آماده میکنن. این یک پای شلوار درز داخل پا دوخته شده، درز پهلو هم دوخته میشه و این میشه قسمت جلو، این قسمت پشت شلواره. هر کدوم از پاها رو به این صورت جداگانه آماده میکنن، خطای اتو رو میندازن و همه کارهاشو میکنن و بعد زیپ رو به جلوی شلوار میدوزن. از این روش برای دوخت شلوارهای مجلسی استفاده میکنن که من میخوام با این تکنیک زیپ شلوارم رو امروز بدوزم. خب شما از هر الگوی شلوار رو میتونید برای این آموزش استفاده کنید. من قبلا هم آموزش یک مدل الگوی شلوار رو توی کانال براتون گذاشتم، انتهای ویدیو لینکش رو براتون میذارم. خب الان این زیپی که من میخوام بدوزم هم میتونه نقاب سر خود داشته باشه، هم میتونه نقاب سر خود نداشته باشه. معمولا شلوارهای مزونی و شلوارهای مجلسی نقاب زیپ سر خود ندارند. ببینید اگر این الگوی شلوارمون باشه، ما اینجا یک نقاب داریم. این نقاب رو دیگه نمیخوایم. موقعی که خواستین الگو رو روی شلوارتون، روی پارچتون بندازین، به این صورت شما میایید و الگو رو میندازین و دیگه برای زیپتون نقابی نمیذارین. الگو رو روی پارچه میندازین، برش میزنین و برای قسمت فاق 1.5 تا 2 سانتی متر زاپاس دوخت بذارید. وقتی که شما درزهای داخلی هر پا رو دوختین، درز داخلی رو دوختم، درز پهلو رو هم دوختم، درزها رو به صورت درز باز میتونید تمیزدوزیش رو انجام بدین و اتوش رو بزنین. هلال فاق رو هم دیگه میتونید اینجا تمیزدوزی و سردوزش رو انجام بدین. خب حالا من میخوام نقاب جدا درست کنم. خب من اینجا 2 تا الگو دارم. یکی از این الگوها برای سمتیه که زیپ دوخته میشه، یکی از این الگوها برای سمتیه که نقاب روی کاره. این الگویی که سمت زیپ دوخته میشه، پهناش میتونه به پهنای 7 تا 8 سانتی متر باشه. ببینید به این صورته. من با رنگ دیگه‌ای برش زدم که توی تصویر دیده بشه. ببینید پهناش پهنای 7 تا 8 سانتی متر میتونه باشه. از اینجا بلندیش 3 تا 4 سانتی متر این قسمت میتونه باشه. پهنای این قسمت هم 5 تا 6 سانتی متر باشه. کل بلندی نقاب زیپتون، ببینید این فاصله بود که گفتم طول نقاب زیپمون از خط باسنمون 2 سانتی متر حدوداً پایین تره. این هم حدوداً حالا 1-2 سانتی متر بیشتر باشه، یعنی حدوداً از خط باسنتون 2-3 سانتی متر پایین تر باشه. خب این از نقاب، یکی از نقاب های زیپتون و به این فرم هم شما میتونید فرم هلال بهش بدین که دیگه این فرم هلالش کاملا سلیقه‌ایه. خب 2 عدد احتیاج داریم. این 2 عدد میتونه از جنس خود پارچه باشه، میتونه از جنس آستر باشه، میتونه از جنس پارچه‌ای دیگه باشه. من از یه پارچه دیگه انتخاب کردم، هم توی کارم رو زیباتر میکنه، هم که خب حالا توی تصویر راحت‌تر به نمایش داده میشه. این رو از جنس پارچه برداشتم، این رو از جنس آستر برداشتم. 2 عدد احتیاج دارم و هر دوتاش رو هم لایه کاغذی زدم. هر دوتاش باید لایی بشه. این از یک نقاب. نقاب بعدی هم سمتیه که سمت رو قرار میگیره، یعنی سمت راست قرار میگیره. باز به پهنای 5 تا 6 سانتی متر، هر چقدر که بلندی این قسمت بود، بلندی این رو هم همینطور در نظر میگیریم و پایینش یک فرم هلال میدیم. این رو هم 1 عدد احتیاج دارم. پشتش رو لای کاغذی زدم. دور تا دورش هم تمیزدوزیش رو انجام دادم. تمیزدوزیش میتونه با نوار اوریب باشه، میتونه با سردوز باشه که من ترجیح دادم سردوز بزنم. خب حالا باید این نقابی که 2 تا ازش داشتم رو زاپاس‌های دوخت 1 سانت براش گذاشتم، رو به رو قرار میدم و این مسیر رو میدوزم. قسمت بالا رو باز میذارم که بتونم برش گردونم. این مسیر رو یه دوخت میزنم. خب به این صورت دوختم و برگردوندم و اتو کردم. حالا 2 تا قسمت شلواری رو که دوخته بودم میارم. ببینید 1 سمت شلواره، اینم 1 سمت شلواره. یکیش به رو، یکیش وارو. این 2 تا رو توی همدیگه میذارم.
درز داخل پا رو روی درز داخل پا میذارم. به این صورت. الان ببینید رو به رو، اینجام که پشت پارچه است که علامت زدم. خب میام و شروع میکنم فاقها رو دوختم. خب موقعی که میخوایم الگو رو روی پارچه بندازیم یه علامت خیلی مهم رو باید بزنیم. خط باسن رو باید مشخص بکنیم روی الگو که خط باسنمون کجا قرار داره. ببینید من الان این رو میذارم و علامت خط باسنم رو میزنم. خط باسن اینجا قرار داره. حالا شروع میکنم دقیقاً درز زیر پا داخل پا رو روی همدیگه گذاشتم. شروع میکنم از این قسمت خط باسنی که علامت زدم میدوزم. ببینین از این قسمت خط باسنی که علامت زدم میدوزم این هلال فاق رو تا بالا. از اینجا تا اینجا رو کامل میدوزم. فاق قسمت پشت و جلو دوخته شد به هم دیگه و درز رو باز کردم، به صورت باز اتو کردم. این قسمت جلو هم که گفتیم بازه، باید اینجا زیپ دوخته بشه. زیپ باید به سمت چپ دوخته بشه، یعنی زمانی که شما شلوار رو به پا کردین این قسمتی که سمت چپ شلوار شما میشه روی پای چپ قرار میگیره، اینجا باید زیپ دوخته بشه. خب ما اینجا زاپاس دوخت داشتیم، گفتم بهتره که زاپاس دوختتون رو 1.5 تا 2 سانت بذارین. من حالا زاپاس کم گذاشتم، ولی اگر که شما مبتدی هستین سعی کنین همون 1.5 یا 2 رو بذارید. این ابتدای زاپاس دوخت رو از اینجایی که دیگه زاپاس شروع میشه رو چرت زدم و خط زاپاس دوخت رو روی شلوارم مشخص کردم. سمت مقابلم همین کار رو میکنم. جایی که باید زاپاس دوخت باشه رو اینجا رو چرتش رو میزنم. حالا بعد من این کار رو انجام میدم. زیپم رو میارم. من فعلا از یک زیپی استفاده میکنم که رنگش متفاوته که ببینید میخوام چه کار کنم. بعد زیپ مشکی رو به شلوارم میدوزم. ببینید این زیپ باید به این صورت اینجا دوخته بشه. به سمت چپ باید دوخته بشه. خب حالا یعنی چی؟ یعنی باید این دندونی زیپ رو باز بکنم، این زیپ رو باز بکنم، برش گردونم و به این صورت روی زیپ به رو قرار بگیره و دوخته بشه. اما اینکه از کجا تا کجا دوخته بشه هم خیلی مهمه. ببینید موقعی که میخوایم زیپ رو بدوزیم این انتهای زیپ یه بست داره. این بست ما تا اینجای فاق شلوارمون رو دوختیم، تا خط باسن رو گفتیم علامت میزنیم، از اونجا به بعد رو میدوزیم. این بست زیپتون بیاد این بالا. ببینین این انتهای دوختتون باشه، نره زیر، به این صورت نباشه، چون اینجا یه حجم برآمده خیلی زیادی میشه و جلوی شلوارتون خوب نمیسته. پس شما انتهای زیپ رو بذارین این بالاتر یه مقدار به این صورت و بدوزید. خب حالا چطوری بدوزم؟ گفتم این باید برگرده و این قسمت به این صورت دوخته بشه. حالا زمانی که میخواید بدوزید این دندونه های زیپتون با این خط زاپاس زیپتون هر چقدر که فاصلش بیشتر باشه، موقعی که میخواین زیپ رو ببندین راحت ترین و پارچه شلوارتون به دندونه های زیپتون گیر نمیکنه. ببینید من الان میخوام وقتی که دوختم رو انجام دادم فاصله انقدری، ببینید از خط زاپاسی که دارم تا میکنم به این صورت. میخوام وقتی که دوختم رو انجام دادم یه فاصله مثلا انقدری بین دندونه های زیپم و لبه این شلوارم فاصله باشه. برای همین گفتم زاپاس دوخت زیادی بذارین که اینجای کارتون با مشکل روبرو میشه. پس این رو من تنظیم میکنم. تنظیم هم میکنم که این بست نره بالا، نره داخل، به این صورت باشه. این رو تنظیم میکنم با زیپ مشکی و میرم این رو یه دوخت ساده میزنم. خب زیپ فیکس شد. زیپ رو باز میکنم و شروع میکنم به دوختن. بهتره که از سمت پایین بدوزید بیاید به سمت بالا، چون ممکنه که اگر که مبتدی هستین زیپ رو کش بیارید و قسمت پایین شلوارتون کش بیفته. خب پای تک شاخ گذاشتم و از اینجا شروع میکنم به دوختن زیپ. ببینید وقتی که زیپ بسته است روی زیپ به روی شلوار قرار میگیره. من مجبورم که رنگ زیپ مشکی برای شلوار بذارم
ولی کامل توضیح میدم که متوجه بشین. خب شروع میکنم از اینجا به دوختن. با نخ سفید هم میدوزم که بهتر دیده بشه. موقعی که میخوام بدوزم این ابتدای زیپ رو یکم میبندم که راحت این قسمت ها دوخته بشه و دیگه میتونم حالا زیپ رو کامل باز بکنم به این صورت و بدوزم. ببینید این از اینجا زیپ رو میبندم و وقتی که زیپ بسته میشه فاصله لبه شلوار با دندونه های زیپ رو ببینید اینقدر فاصله داره. میتونه حالا یه مقدار کمتر هم باشه ولی گفتم هر چقدر این فاصله بیشتر باشه موقعی که شلوار رو به پا میکنین دیگه این قسمت شلوار زیپ رو میبندین توی دندونه ها گیر نمیکنه. حالا میبرم و یه اتوی تر تمیز و خوب این قسمت میزنم. اتو رو زدم به این صورت. ببینید این قسمت میره زیر و اون موقعی که گفتم این بست بالا باشه ببینید این بست باید از انتهای دوختتون، انتهای دوخت من اینجاست، پیدا باشه. خب حالا میخوام سمت مقابل نقابش رو بدوزم. ابتدای اینجا رو زاپاس دوخت رو مشخص کردم، این بالا رو یه چرت زدم، دقیقا همون کاری که اینجا کردم. از اینجا به بعد زاپاس دوخت بود دیگه، این بالا رو یه چرت زدم. حالا این نقاب رو باید وصل کنم سمت راست، یعنی وقتی که شما شلوار رو به پا میکنید این سمت راست شلوارتون میشه. این نقاب رو باید بذارم این زیر و بدوزم. این نقاب رو باید جوری بدوزم که این قسمت هلالش از این خط باسنم بره پایین تر، حداقل 1 سانت پایین تر باشه. ببینید اینجا انتهای دوختمه، اینجوری نباید بدوزم. ببینید اینجوری نباید بدوزم که لبه اون قسمت هلالم، ببینید لبه این قسمت هلال نباید انتهای این دوختم باشه. یه مقدار میارمش پایین تر. الان انتهای دوخت من اینجاست، الان اینجا انتهای دوخت منه، 1 سانت حداقل میارمش پایین تر، فیکسش میکنم و میدوزم. رو به رو قرار میگیره چون بعدم باید این برگرده اینجا. روی این نقاب رو 1 سانت حداقل 1 سانت میارم پایین تر از جایی که دوخت فاقم شروع شده. 1 سانت زاپاس دوخت گذاشتم برای نقابم، 1 سانت هم که زاپاس دوخت داشتم برای فاقم. شما اگر که زاپاس دوخت فاقتون رو بیشتر گذاشتید خب اینجا هم باید به همون مقدار بیشتر زاپاس بذارین. گفتم 1 و نیم یا 2 زاپاس دوخت بذارین که کارتون توی مراحل اولیه دوخت سخت نباشه. حالا این رو میدوزم. به نزدیکای زیپ که میرسین این زیپ رو بدید کنار، زاپاس دوخت رو دقیقاً با این لبه نقابتون مماس کنین، از زیر دست چک کنین که پارچتون جمع نشده باشه و حواستون هم باشه که دوختتون روی زیپ نره. من زیپ رو دادم، انتهای زیپ رو دادم کنار. این قسمت رو خیلی با دقت ببینین، این زاپاس ها رو همه میدم کنار، خیلی با دقت این قسمت رو بدوزید. خب حالا باید یه دوخت نیش روی این نقاب بزنم که وقتی که نقاب رو برگردوندم به همین راحتی نقاب برگرده. زاپاس های دوخت رو میدم به سمت نقاب، ببینید زاپاس ها به سمت نقابه و یه دوخت نیش روی نقاب میزنم. دقت کنید دوخت نیش باید اینجا روی نقاب زده بشه و زاپاس ها هم که به سمت نقاب خوابیده. میبرم و این تکه رو هم اتوکاریش رو انجام میدم. این دوخت نیش کمک میکنه وقتی که شما اتو رو زدین از روی کار نقابتون مشخص نباشه. بعد از اتوکاری به این صورت میشه و شما از روی کار نباید لبه نقابتون رو ببینید. خب زیپم که بره داخل تا اینجای کار به این صورت میشه. حالا باید این یکی نقاب رو وصل کنم به سمتی که زیپ دوختم. این نقاب رو میارم و باید اینجا به این صورت قرار بگیره و دوخته بشه. حالا به چه صورت دوخته بشه؟ ببینید باید از قسمت پایین
تا جایی بیاد که این قسمت رو کاور کنه، این قسمت سر این بستمون رو و این دوخت ابتدای دوختی که داشتیم تا روی خط باستن رو که گفتیم دوخت فاقمون از اونجا شروع میشه رو باید کاور بکنه. ببینید به این صورت میذارم. اگه شما موقعی که داشتین نقاب رو میکشیدین به اون نکته‌ای که گفتم از زیر خط باستن 2-3 سانتی متر اضافه تر بگیرین، اون نکته رو رعایت میکردین، الان دیگه خیلی راحت همین نقاب رو که بذارید اینجا مابقیش میره زیر و یک اندازه خیلی خوب و استانداردیه. خب نقاب رو به لبه زاپاس فاق فیکس میکنم. وقتی که دوخته بشه این هم که بره داخل زیپ به این صورت میشه. حالا هم میشه از قسمت پشت این رو دوخت، هم میشه از سمت رو. اگه از سمت رو بدوزید خب دیگه خیلی بهتره، چون این لبه سجاف لبه جلوی شلوارتونم فیکس میشه و دیگه اصلا موقع باز و بسته کردن زیپ توی زیپتون گیر نمیکنه. خب من این رو از سمت رو یه دوخت نیش میزنم. ببینین این لبه رو میدوزم. یه نکته، اگر که ممکنه که توی دوختتون پارچه رو کش بیارید از سمت پایین بدوزید برید به سمت بالا، ولی اگر مهارت کافی دارید و میتونید پارچه رو کش نیارین فرقی نمیکنه. برای اینکه پارچه کش هم نیاد میتونید به این صورت دستتون رو بذارید و بدوزید. ببینین یه دوخت به این صورت و از پشت کارم به این صورت میشه. خب حالا توی مرحله بعدی ببینید ما یه چرت اینجا داشتیم، یه چرت اینجا داشتیم، یه چرت هم اینجا داشتیم. این چرت رو میذارم سر این چرت به این صورت و این رو سوزن میزنم. خب به این صورت اینها رو به هم دیگه با سوزن فیکس کردم. حالا باید این نقاب رو بدم کنار، این نقاب بزرگتر رو بدم کنار، این نقاب سبکتر، این که یک لا بود رو بدوزم به این سمت زیپم. این باید این دوتا به هم دیگه دوخته بشن، چون الان ببینید اینا آزاد هستن. الان خیلی راحت میتونم یه دوخت اینجا برم و این دوتا رو به هم دیگه وصل بکنم. اول اومدم اینها رو روی هم دیگه گذاشتم که دیگه این زیپم و این نقابم جاش تراز و تنظیم باشه. اگر که اینها رو به هم دیگه فیکس نکنم بعد بیام این دوتا رو به هم دیگه بدوزم ممکنه که موقعی که زیپ رو دوختین یه مقدار فاصله بین زیپتون بیفته. خب الان خیلی راحت ببینید دیگه مشخصه جاش کجاست. این رو یه دوخت روش میزنم و زیپم فیکس میشه به نقاب زیرش. این میره کنار و فقط زیپ و نقابش به هم دیگه دوخته میشه. حالا مرحله آخر باید یه دوخت نمایشی روی قسمت راست شلوارم بزنم. ما قسمت چپ زیپ رو دوختیم، قسمت زیره، قسمت رو که قسمت راست میشه رو باید یه دوخت نمایشی بزنیم. من یه شابلون آماده کردم، میتونیدم با دست طرحش رو بکشین. پهنای این شابلون 3 سانتی متره و میام این قسمت پایینش هم هلال کردم میذارم اینجا ابتدای دوخت فاقمه که دوخت فاقم رو از اینجا شروع کردم. دقیقاً از اینجا دقیقاً باید جایی باشه که دوخت فاقتون شروع میشه. لبه رو میذارم روی این لبه، روی این لبه شلوار و این رو ردش رو میندازم. خب حالا این مسیر رو میدوزم. یه دوخت خیلی ساده و معمولی. موقعی که فقط میخوام بدوزم حواسم هست. ببینین این نقاب بزرگتر، این نقابو که دولایه بود این رو میدم کنار، نقاب سمت چپی رو میدمش کنار،
چون اگر این نقابم بره توی دوختتون اصلا زیپتون قفل میشه، دیگه جلوی شلوارتون قفل میشه. و این مسیر رو میدوزم. حالا به نکته مهم توجه کنید. تا سر هلال رو در حالتی داریم دوخت میزنیم که این نقاب رو دادیم کنار، تا سر هلالمون رو. به سر هلال که میرسیم اینجا رو میتونم دوختم رو محکم بکنم و نقاب زیری رو هم درگیر کنین. اگر میتونید یک سر این کار رو انجام بدین که یک سر یعنی چی؟ ببینید الان نقاب زیری کنار بود، نقاب زیری رو هم میخوابونم و حالا از هلال به بعدش این تیکه آخر، فقط همین تیکه، این قسمت نقاب بزرگترمون هم درگیر دوختمون میشه. از قسمت پشت ببینید این قسمت هلال درگیر دوخت شده. خب زیپ ما دوخته شد. ببینید نتیجه کار رو. خب این از زیپ شلوار که به این صورت با نقاب جدا دوخته شد و اکثر شلوارهای مزونی نقاب زیپشون به صورت جداست، به همین ترتیبی که بهتون آموزش دادم. شما این مدل زیپ رو میتونید روی انواع شلوارهای مجلسی، شلوارهای بودکاد یا شلوارهای کلاسیک دوخت بزنید. همونطور که ابتدای آموزش بهتون گفتم، این مدل دوختن زیپ مخصوص شلوارهای مجلسیه و برای شلوارهای راحتی از روشی که قبلا آموزشش رو بهتون دادم استفاده میکنیم. اون روش بالای صفحه نمایش داده میشه. اگر میخواین شلوار راحتی بدوزید میتونید از اون آموزش استفاده کنید.